پارلمان اروپا. بیانیه دکتر آلخو ویدال کوادراس، نایب رئیس پارلمان اروپا، 27 دسامبر 2013. چهارمین حمله به لیبرتی مدرکی انکار ناپذیر است که نشان می‌دهد مالکی قصد حفاظت ندارد و ایالات متحده باید مسئولیت حفاظت را به عهده بگیرد. به عنوان یک اقدام پیشگیرانه در برابر تجاوزات مالکی، کمیساریای عالی پناهندگان باید پناهندگی جمعی تمامی ساکنان لیبرتی را اعلام کند. حمله موشکی پنجشنبه 26 دسامبر چهارمین حمله علیه کمپ لیبرتی در سال 2013 بود. حملات مستمر به اشرفی‌ها در حالی صورت می‌گیرد که دولت ایالات متحده آمریکا در هنگام واگذاری حفاظت اشرفی‌ها به عراق در سال 2008 اعلام کرده بود که تضمین‌های کتبی از عراق در رابطه با حفاظت آنها دریافت کرده است. اما به رغم این تضمین‌ها، نیروهای عراقی در حملات متعدد خود بیش از 100 تن را کشته و 1000 تن را مجروح کردند. این رقم شامل کسانی که به دلیل محاصره ضد انسانی پزشکی درگذشته‌اند نمی شود. 7 تن نیز شامل 6 زن در حمله اول سپتامبر به اشرف به گروگان گرفته شدند. حمله پنجشنبه شب به لیبرتی مدرک انکار ناپذیری است که نشان می دهد دولت عراق علی‌رغم امضای تعهدنامه قصد حفاظت از لیبرتی را ندارد و در نتیجه ایالات متحده باید بدون درنگ مسئولیت حفاظت را به عهده بگیرد و همه ساکنان را به آمریکا منتقل کند. این مسئولیت قانونی و بین المللی آنهاست. به عنوان یک اقدام پیشگیرانه در برابر تجاوزات مالکی، کمیساریای عالی پناهندگان باید اعلام کند که تمامی ساکنان لیبرتی پناهندگان سیاسی هستند. جامعه جهانی به خصوص ایالات متحده آمریکا، اتحادیه اروپا و شورای امنیت سازمان ملل باید عراق را وادار سازند تا حداقل‌های حفاظتی لیبرتی را تأمین کند. این شامل برگرداندن بیش از 17500 تیوال، انتقال کلاهخود و جلیقه‌های ضد گلوله، انتقال تجهیزات پزشکی از اشرف و اجازه ساختن سقف‌های دوجداره در کمپ لیبرتی می شود. آلخو ویدال کوادراس، نایب رئیس پارلمان اروپا، رئیس کمیته بین المللی در جستجوی عدالت. بیانیه‌های محکومیت حمله موشکی به لیبرتی از سوی کمیته‌های پارلمانی و شخصیت‌های سیاسی. کمیته فرانسوی برای ایران دموکراتیک، کمیته ایتالیایی پارلمانترها و شهروندان برای ایران آزاد، کمیته کانادایی دوستان ایران دموکراتیک، پیر برسی، رئیس حقوق بشر نوین فرانسه، شیخ رافع رفاعی، مفتی دیار عراق و قاضی القضات دکتر تیسیر التمیمی از فلسطین با صدور بیانیه‌های چهارمین حمله موشکی جنایتکارانه به لیبرتی را محکوم کردند و به تأمین حفاظت بین المللی برای لیبرتی فراخوان دادند.